وقتی در سال 1329 پیکر رضاشاه به ایران برگردونده میشه، نکته‌ای هست که توجه منو به خودش جلب کرد و این باعث شد که بیام اینجا تا در مورد مسائلی صحبت بکنم که فکر میکنم شاید ما خیلی خوب اونها رو نشنیدیم و شاید با روایت‌های دیگری، در واقع این روایت‌ها همه در هم مخدوش شده و یه مقدار روی این صحبت بکنیم که رضاشاه رو بهتر بشناسیم، چرا که من فکر میکنم این روزها برای ما گویی داره تاریخ در مورد ایران تکرار میشه و چیزهایی رو ما در همین بزنگاه تاریخ، در همین جنگی که در اون قرار داریم باید در موردش بیشتر توجه کنیم، بخونیم، بدونیم و در واقع در مورد تاریخ معاصرمون در همین 100 سال اخیر اطلاعات بیشتری به دست بیاریم. در سال 1320 در میانه جنگ جهانی دوم، وقتی که قوای متفقین، روس‌ها از شمال و انگلیسی‌ها از جنوب وارد ایران شدن و اشغال کردن ایران رو، خب رضاشاه مجبور شد از قدرت کناره بگیره و در واقع اونها به اتهام اینکه ایران با آلمان‌ها کار میکنه، همکاری داره و خب از او خواستن اگر میخواد که ایران نابود نشه، قدرتش و حکومتش نابود نشه، از قدرت باید کنار بکشه و او رو تبعید کردن. خب رضاشاه مجبور شد که در واقع این شرایط رو بپذیره برای اینکه ایران تخریب نشه، ایران بمباران نشه. خودش از قدرت کنار رفت و او رو به تبعید فرستادن در سال 1320 شهریور 1320، یعنی در 1941 و ما میدونیم که جنگ جهانی دوم در سال 1945 به پایان رسید. در سال 1323 رضاشاه در تبعید درگذشت و این نشون میده که چقدر این دوران برای او تلخ و سخت و گران آمده که در خیلی زود 3 سال بعد از تبعیدش از دنیا میره. اما به خاطر اینکه خب هنوز متفقین در ایران هستن، هنوز جنگ جهانی دوم در جریان هست، نمیتونن پیکر او رو به ایران برگردونن و پیکر او برای امانت به مسجد الرفاعی مصر که رابطه خیلی خوبی با حکومت ایران داشت، اونجا برای مدتی امانت سپرده میشه و این تقریباً حدوداً 6 سال طول میکشه تا پیکر او رو به ایران برگردونن. اتفاقی که به نظر من جالب توجهه اینه که پیکر رضاشاه رو با هواپیما به اهواز میبرند و در اهواز از طریق راه آهن و قطار به تهران آورده میشه. همون خط سرتاسری راه آهن که رضاشاه خودش تأسیس کرده بود در ایران و بانی وجود این خط سرتاسری راه آهن شده بود، در یک کوپه‌ای که سیاه‌پوش شده بود به شکل نمادین و با احترامات کامل پیکر ایشون از دل کوه‌ها، مسیر، شهرها، روستاها و اون خط راه آهن به سمت تهران آورده میشه. گفته میشه که مردم برای ادای احترام کنار ریل ها می اومدن در مناطق مختلف، در ایستگاه‌های مختلف برای اینکه ادای احترام بکنن به پیکر رضاشاه و ایشون از همون خط راه آهن که با جان و دل برای این ایران و این سرزمینی که دوستش می داشت ایجاد کرده بود، از دل این سرزمینی که وجب به وجب اون رو برای ایجاد یک حکومت مرکزی پیموده بود و در جنوب و شمال ایران، خب پیکر ایشون به تهران میره و در مراسمی به سمت شهر ری و در یک بنایی که به همین منظور
ساخته شده بود، معمار ایران نوین در اونجا به خاک سپرده میشه. و ما میدونیم دیگه بعد از سال 57 این انقلاب در واقع منهدم کننده تاریخ ایران وقتی در سال 57 رخ میده، خب یکی از بناهایی رو که تخریب میکنن همین بنای مقبره رضا شاه هست و اتفاقهایی رو که میدونیم و شنیدیم. اون چیزی که توجه منو جلب کرد که در اینجا با شما صحبت بکنم این هست که روایت‌های زیادی وجود داره در مورد رضا شاه و اغلب این روایت‌ها دستکاری شده هستند با لحن‌های مختلف برای اینکه در واقع ارزش و احترام کار او و حرمت شخصی او رو در واقع نابود بکنن. این روایت ها ساخته شده و هنوز هم همچنان میبینید خیلی ها از اینها استفاده میکنن. یکی از این روایت ها مثل اینه که مثلا میگن رضا شاه که سواد نداشت، یک فرد مستبد بود و کسانی که در حکومتش به او کمک میکردن باعث شدن که اگر خدماتی کرده، اگر کارهای درخشانی از ایشون سر زده به خاطر همراهانش بوده. یا مثلا در ساختار مدرسه یا آموزشی که نسل من و نسل‌های پس از من، یعنی دهه 60 70 80 تا همین 90 در کتاب‌های درسی، در حتی خیلی از این کتاب‌های دانشگاهی، کتاب‌های پژوهشی، وقتی که در مورد رضا شاه صحبت می‌شد، با تحقیر، با مخدوش کردن و با پوشوندن حقیقت و واقعیت سعی شد که شخصیت ایشون رو در واقع خار و کوچک نشان بدن، در حالی که امروز ما در جریانی هستیم که مردم دنبال اون در واقع حقیقت تاریخ ایستادند و جان دادند. در همین دیماه 1404 که نگاه میکنیم مردم قیام کردند و گفتند جاوید شاه، گفتند این آخرین نبرد پهلوی برمیگرده. و همینطور در دهه 90 اغلب این جنبش ها، خیزش های و به اصطلاح اعتراضاتی رو که ما در خیابان های ایران دیدیم خالی از نام پهلوی و رضا شاه نبود. این پاسخی بود به تمام اون روایت های مخدوش و دروغ هایی که به در واقع دوران پهلوی نسبت دادند. حالا من دوست دارم در این ویدیو کمی در مورد تفاوت‌هایی که رضا شاه و دوره قبل از او، دوره قاجار داشته، کمی صحبت بکنم، دستاوردها رو صحبت بکنم و کمی بیشتر در مورد این روایت‌ها یاد بکنم. اگر ما به دوره قبل از رضا شاه نگاه بکنیم، در دوره قاجار، خب وقتی که نگاه میکنیم به دورانی که فرمان مشروطیت صادر شده، مجلسی وجود داره و در واقع بسیار از قدرت شاه کاسته شده، اون سلطنت مطلقه شده، سلطنت به اصطلاح مشروطه و انقلاب مشروطیت رو داریم، خواسته های مردم، ایجاد روزنامه ها و صداهایی که وجود داریم اینا رو ما در این دوران میبینیم. اما در دوره آخرین شاه قاجار یعنی احمد شاه، اتفاقی که میفته از زوایای مختلف خیلی متفاوته با به اصطلاح دستاوردهایی که رضا شاه برای ایران به وجود میاره و باید اینا رو بهش توجه بکنیم. یکی اگر از لحاظ سیاسی و امنیتی نگاه بکنیم میبینیم که خب در این دوران حکومت به اصطلاح حاکم بر ایران قدرت زیادی نداره در کشور و خیلی از خارجی ها مثلا روس ها از طرف شمال و بریتانیا، اینا امپراتوری هایی بودن که روی ایران کنترل داشتن و تعیین تکلیف میکردن برای تصمیم های
کسانی که میخواستن به قدرت برسن اونها نظر میدادن و حتی زیر نظر اونها بود. از سمت شمال در دست روس‌ها بود، از سمت جنوب در دست انگلیسی‌ها بود و یک منطقه مرکزی وجود داشت که این مرکز در واقع مقدار میشد گفت بی‌طرف هست. و در 200 سال دوره قاجار با وجود اینکه به هر حال اونها هم سعی می‌کردن اصلاحاتی انجام بدن یا مدارسی به وجود اومد، اولین روزنامه به وجود اومد در اون دوران، اما خب اینها خیلی محدود هست و ما دیدیم که در این 200 سالی که قاجارها بر سر کار بودن نقشه ایران از لحاظ سرحدات و مرزها دیدیم که به 1/3 رسید. یعنی این مرزی که دور تا دور ایران امروز هست بسیار فراختر و بزرگتر بود و خب به دلیل به اصطلاح نوعی استعماری که اینها داشتن در اون دوران خیلی از شهرها مناطق واگذار شد به این دول و به هر حال ما در این دوره میبینیم که تأثیر این به اصطلاح خارجی ها در این دوره زیاده و استقلال بسیار کمه، ولی در دوره‌ای که رضا شاه بر سر کار میاد ما میبینیم که به هر حال این دست ها بریده میشه و حتی به اصطلاح قدرت اون حکومت مرکزی بیشتر، استقلال بیشتر و به همین خاطر هم میشه گفتش که رضا شاه از آلمان ها، از مهندسین دعوت میکرد برای اینکه فعالیت بکنن در ایران و نمیخواست از روس ها و انگلیسی ها همچنان در ایران حمایت بکنه و اونها میخواست دستشون رو و قدرتشون رو در ایران محدود بکنه. از طرف دیگه قدرت مرکزی رو ما میبینیم بسیار ضعیف هست. خیلی ایل و حکام محلی وجود دارن در ایران و کسانی که قدرت مرکزی خیلی ضعیف داره کار میکنه و به نوعی مثل ایلی و طایفه‌ای در ایران حاکمیت‌های وجود داره و خود رضا شاه خیلی از اینها رو سرکوب میکنه، ساکت میکنه و در واقع باعث میشه که بتونه قدرت مرکزی رو برای ساختن کشور به یک معنای جامع و یک پارچه در واقع کاری که انجام میده این هست. و خب این یه نکته دیگه هست. از لحاظ صنعتی وقتی نگاه میکنیم به لحاظ دامداری، به لحاظ کشاورزی اصلا هیچ صنعت خاصی وجود نداره و به صورت خیلی سنتی و بدون استفاده بهره برداری از این صنایع مثلا میبینیم که اینها کار میکنن در ایران و به صورت خیلی سنتی انجام میشه، یا حتی مثلا نبود قوه قضاییه یا دادگستری که بتونه در ایران کار بکنه. اینا به صورت بیشتر حالت شرعی و اینها هستن و اولین دادگستری رو ما میبینیم در دوره رضا شاه دایر میشه و این بسیار نکته مهمیه. از لحاظ قانون و اداره کشور میبینیم و همینطور کارهایی که به لحاظ جامعه مدنی میشه، مثلا ایجاد شناسنامه برای افراد، این عنوانهای سنتی حذف میشن و اسم و فامیل افراد پیدا میکنن. حتی این دستورالعملی که وجود داره برای اینکه یک پوشش رسمی داشته باشن و از این لباسهای سنتی و محلی که حالا میشه گفت به صورت عمومی همه میپوشیدن، از اینها حذف بشه و شکل کفش به اصطلاح بپا کنن و لباسهایی که حالا میتونیم بگیم یه مقدار متجددانه هستش استفاده بشه، یا حتی قانونی که برای کشف حجاب میاد و اون چیزی که در دوره قاجار حالا احمد شاه میتونیم ببینیم اینه که اصلا زنها برای ورود به خیابونها به بیرون از خونه در واقع 1 ساعت خیلی محدودی دارن، اجازه دارن که بیان بیرون و اینطور نیست که بتونن در همه ساعات شبانه روز به خیابونها به بیرون از خانه رفت آمد داشته باشن. و گذشته از این
نوعی امنیت برای افراد در جامعه، اینکه مثلا دزدان و به هر حال کسانی که در شهرها وجود دارن و اینها کنترل میشه و از طرف دیگه در آموزش و فرهنگ ما میتونیم ببینیم که مدارس بسیار زیادی تأسیس میشه. خب در دوره احمدشاه، حالا تتمه دوره قاجار، مدارسی وجود داشت که خب شاید بیشتر برای اشراف بود و در دوره رضاشاه آموزش جدی تر میشه و مدرسه ها بیشتر میشن، اصلا تعلیم و تربیت اجباری میشه و در این دوره ما میبینیم که گسترش مدارس رو میبینیم. دانشگاه تهران به عنوان اولین دانشگاه در ایران تأسیس میشه. ما در دوره قاجار دانشگاهی نداشتیم، اگرچه اون زمان هم کسانی رو میفرستادن به خارج، ولی خب در دوره رضاشاه این اتفاق بیشتر رخ داد و طیف زیادتری به خارج کشور فرستاده شدن برای اینکه آموزش ببینن و تعلیم و تربیت جدیتری رو ما میتونیم شاهد باشیم. حتی آموزش برای دختران هم ممکن شد و با برداشته شدن حجاب به اون معنا که در واقع آدم‌ها و به خصوص زن‌ها بتونن راحت به جامعه بیان و این خیلی امر مهمیه. یعنی ما باید به این نکته توجه داشته باشیم وقتی در مورد حجاب صحبت میکنیم. اینطور نیست که آدم‌ها در جامعه رفت آمد میکنن و از آزادی‌های حد اقلی برخوردار هستن. اصلا زنها اصلا در جامعه حضوری مشخص و روشن ندارن که بخوایم بگیم که حالا این کشف حجاب اجباری اتفاق افتاد و اینها. به همین دلیل این کشف حجاب یک عاملی شد برای ورود زنان به جامعه و گشایشی رخ بده برای اینکه زنان بتونن وارد اجتماع بشن، به مدرسه برن، آموزش ببینن و دانشگاه تأسیس شد و زنان و دختران میتونستن وارد دانشگاه بشن و این امریه که میتونیم در قیاس بین دو دوران، یعنی دستاوردها رو بخوایم نگاه بکنیم بهش توجه کنیم. و نکته آخر هم همین ساخته شدن زیربناها، مثلا کارخانه های متعددی که در ایران ساخته شد، پلها، جاده هایی که در ایران ساخته شد و همین خط راه آهن سراسری که در دوره رضاشاه به وجود اومد. پیش از این جاده ها یک جاده های خاکی و غیر ایمن بود و چندان توجهی قاجارها به این مسئله نداشتند و برای ساخت در واقع ایران متجدد چندان کوششی از خود نشون نمیدادن و این نکته‌ای که باید به اون بپردازیم که دستاوردها چه بود وقتی رضاشاه روی کار اومد. به هر حال وقتی که ما داریم در مورد تاریخ کشورمون صحبت میکنیم، در مورد افراد مهم در تاریخ ایران داریم صحبت میکنیم، باید بدون حب و بغض، بدون به اصطلاح تنفر یا شیفتگی به این شخصیت ها بپردازیم و در مورد نقاط بارز و مهم و حتی کاستی هایی که وجود داشته اشاره‌ای بکنیم، صحبت بکنیم. مهم معدلی هست که میتونیم بگیم که برای هر حکومتی در نهایت میشه بهش توجه کرد و در دوره رضاشاه خیلی ها صحبت میکنن که خب کاری که رضاشاه کرد بیشتر برای نوسازی کشور بود، برای ایجاد مدرنیزاسیون بود، برای ایجاد تجدد در شکل و اون به اصطلاح تمامیت کشور بود و اون شکل مدنیت به یک معنا خیلی اتفاق نیفتاده بود یا حتی مدرنیته مثلا رخ نداده بود. اما من دوست دارم به این نکته اشاره بکنم که وقتی ما در مورد یک کشوری صحبت میکنیم که حتی ابتدایی ترین چیزها
برای زندگی اولیه مردم وجود نداره، وقتی که کشوری سالهای سال رها شده و در واقع بدون یک حکومت مرکزی مقتدر و در واقع میهن پرست اداره شده و خیلی چیزها درش کم و کاست هست، خب وقتی حکومتی روی کار میاد که با علاقه و در واقع با به اصطلاح خدمت به اون وطن داره کار میکنه، بیایم ما یک روایت در واقع با تحقیر درست بکنیم، این مسئله‌ایه که من فکر میکنم داره اتفاق میفته. گذشته از این که اگر دقت بکنیم در همون زمانی که رضا شاه قرار بود حالا بیاد مثلا به عنوان شاه، خب خودش بیشتر علاقه داشت به جمهوری که این جمهوریت رو بتونه تأسیس بکنه در ایران، اما در مجلس و با اصراری که آخوندها داشتن، همین روحانیت داشت که بیشتر ما باید به سمت حکومت پادشاهی بریم و نه به اصطلاح جمهوریت. خب این ایده برداشته شد و توی کشور حکومت پادشاهی اتفاق افتاد و من میخوام به این توجه بکنیم که افرادی که در اون زمان وجود داشتن خیلی ها به این فکر میکردن که یک حکومت خوب، حکومت مقتدر هست و اتفاقی که رخ داد زمان به زمان، خب روزنامه هایی که وجود داشت یا به هر حال کسانی که کار میکردن حاضر بودن با عدم وجود آزادی بیان روبرو بودن، نوعی سانسور روی روزنامه ها، مجلات، کتاب ها یا ایده ها وجود داشت. ما مثلا کسی مثل ملک الشعراء بهار رو میبینیم که روزنامه تأسیس میکنه، نقد میکنه و خب این روزنامه بسته میشه، ایشون مدتی به حبس میفرستن و خب خیلی راحت از زندان ها آزاد میشد و این اتفاقی که به هر حال روی آزادی بیان وجود داشت نه به شکلی که ما این سالها دیدیم، قابل در واقع میشه بهش بپردازیم، بیشتر روی اون کار بکنیم و اون دوره به نظر من دوره‌ای هست که روشنفکران میتونن بیان کار بکنن، میتونن همکاری بکنن و اینطور نیست که در واقع با یک جبهه‌ای بین خود حکومت و همین قشر روشنفکر یا کسانی که تحصیل کرده هستن، کسانی که صدایی دارن، یک اختلافی وجود داشته باشه. این به هر حال همکاری که ما داریم میبینیم وجود داره. قابل توجه کسی مثل محمد علی فروغی که به عنوان نخست وزیر در دستگاه کار میکنه و در خودش به عنوان یک کار پژوهشی کار میکنه، روی فلسفه غرب کار میکنه، روی متون ادبی مثل گلستان، بوستان کار میکنه و اینکه گفته میشه مثلا رضا شاه اگر کاری در ایران انجام داده به واسطه همکاران و به اصطلاح افراد دور و برش بودن، خب این سوال برای ما ایجاد میکنه که خب مگر در دوره جمهوری اسلامی این همه به هر حال چند دهه اینها بر سر کار بودن، چرا در دستگاه اینها مگر یک آدم مؤثر یا مثبتی وجود نداشت که بتونه روی اونها تأثیر بذاره و اینها از این روش‌های تروریستی و تخریب و کشتار در واقع کمی اونها رو اصلاح کنه و اونها رو هدایت کنه به سمت اینکه ایران رو بسازن، خدمت بکنن به ایران. پس این روش به نظر من بیشتر یک روش تخریبی هست و ما دیدیم که در همه این سالها که دو قشر بیشترین در واقع تخریب رو داشتن در مورد چهره و شخصیت رضا شاه. یکی کسانی که انقلابیون بودن، اعم از دینداران، همین آخوندها، حالا روحانیت هم به اینها گفته میشه، و همینطور کسانی که چپ بودن و از طرف دیگه کسانی که تتمه دوره قاجارها بودن و کینه داشتن از دوره پهلوی ها. تا همین امروز هم هنوز ما میبینیم کسانی که برآمده از
خاندان قاجار هستند با چه خشم و کینه‌ای از دستاوردهای شاهان پهلوی یاد میکنن. ولی نکته‌ای که قابل توجهه اینه که تاریخ خاموش نمیمونه و همینطور که امروز مردم تفاوت‌ها رو می‌بینن، تفاوت کسانی که میهن پرست بودن و مثل یک پدر برای خانوادهشون با فداکاری، با وفاداری خدمت کردن، تفاوت‌ها رو می‌بینن و اینه که رضا شاه دیدیم که ایده هایی که برای بازسازی ایران، برای نوسازی ایران، مدرنیزاسیون و همینطور ساختن اون زمینه‌های دموکراسی در ایران لازم بود، ایشون فراهم کرد. زمینه‌های دموکراسی چیه؟ وجود به اصطلاح مطبوعات، ایجاد دانشگاه، ایجاد مدارس، باسواد کردن مردم، اینها زمینه‌هایی است که برای سوادآموزی، برای اندیشیدن، برای فکر کردن، برای اینکه انسان متجددی باشه ایرانی، خب این زمینه ها رو فراهم کرد رضا شاه و ما باید به این امر توجه داشته باشیم. و وقتی داریم از کسانی یاد میکنیم، گذشته از این که میتونه در هر حکومتی نقاط ضعف وجود داشته باشه، به معدل‌ها باید نگاه بکنیم و دستاوردها رو ببینیم و امروز همچنان این روایت‌ها وجود داره که در گوش چند نسل از دانش آموزان فرزندان این سرزمین کردن که رضا شاه فرد مثلا باسوادی نبود، فرد مقتدری بود که ظلم داشت یا مثلا ستم میکرد، یا داستان‌ها و سریال‌ها و فیلم‌هایی که در این سال‌ها ساخته شد، مقالات و کتاب‌های مفصلی که نوشته شد در این دوران و ما باید نگاه بکنیم به اون دوران که در واقع اگر نقطه روشنی هست، اگر نقطه به هر حال ضعفی هست، اونها رو ببینیم، قدر بدانیم و سعی کنیم آنچه لازمه از تاریخ معاصرمون ببینیم، بشنویم و بدانیم.